شبی که جلال کنار رودخونه خاک رس جمع می‌کرد برای ساخت کوزه برای اون موجود و به چشمش ریزه های طلایی خورد که شروع ماجرا بود. سلام رفقا، اگه به ویدیوهای ترسناک و داستانهای ترسناک علاقه دارین، قبل از شروع داستان حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و لایک یادتون نره و زنگوله رو هم فعال کنید تا اولین نفری باشید که ویدیوهای جدیدمونو میبینه. بشنویم داستان امشبمونو از زبون آقا مجید عزیز. سلام، من مجیدم. ببین، این داستان از اون روستاهای دور افتاده و عجیب و غریب میادا که تا اومدم بگم ده کلی آدم میفهمه اصلا کسی اونجا رو نمیشناسه. یه جاییه که آدماش بیشتر از این باغ و زمین برای خوردن نون کار میکنن. باید دست و دلشونو بوسید. یکی از همین آدما جلال بود، یه مرد 40 ساله با ریشای خاکی و دستایی که پر از ترک و زخمه. از سختیای کارش بخوام بگم اصلا نمیتونم. زندگیش از بقیه روستایا پر از زحمت بود. خونش تو دهکده بود، یک دهکده‌ای که دورترین نقطه روستا قرار داشت. حالا این دهکده پر از کوه و بیابون بود. زمستوناش سرد بود، آدم فکر میکرد برف داره میزنه تو صورتش. تابستونش هم انقدر گرم بود که نمیشد بره بیرون. و این وسط جلال زندگی میکرد. پدرش هم کوزه‌گر بود. از وقتی بچه بود یاد گرفته بود که با خاک رس بازی کنه. البته نه برای تفریح، بلکه برای ساختن کوزه و ظرف و اینجور چیزا. جلال انقدر کار کرده بود که دیگه دستش به کوزه میچسبید. تمام عمرش تو همین کار بود، ساخت کوزه و ظروف سفالی. مردم روستا یه جوری بهش نیاز داشتن. تو اون روزا هیچ کسی نبود که مثل جلال کار کنه. آدما با کوزه هاش میرفتن آب می آوردن یا چیزی میخواستن بریزن تو همون کوزه ها میریختن. این زندگی که داشت خیلی سخت بود. یعنی همونطور که بقیه روستایی‌ها زندگی میکردن، جلالم روز و شب باید با خاک رس ور میرفت. کوره رو روشن میکرد و ظرف میساخت. رودخونه هم کنارش بود. یادمه وقتی جلال تعریف میکرد میگفت وقتی میرم کنار رودخونه یه آرامش عجیبی بهم دست میده. حالا اینکه به مردم کوزه میفروخت، یه مدت طول کشید تا مردم باور کنن این مرد میتونه کوزه هایی درست کنه که به دردشون بخوره. ابتدا که میساخت مشتریا کم بودن، اما کم کم فهمیدن که وقتی جلال میگه یه کوزه خوبه، واقعا خوبه. هرچی بیشتر کار میکرد مردم بیشتر میومدن تا از دستش کوزه بخرن. البته با اینکه این همه مشتری پیدا کرده بود، خودش اصلا خوشحال نبود. یعنی اسم میکرد یه چیزی کم داره، یه چیزی بیشتر از این میخواد، یه چیزی بیشتر. زندگی سادش با این همه سختی‌ها همیشه براش یه دلتنگی داشت. چیزی تو دلش احساس میکرد که واقعا یه روزی یه چیز متفاوت بهش برخورد میکنه. اما قصه وقتی شروع میشه که یه روزی یه مردی با پوست خیلی روشن به مغازه جلال میاد. یه طوری حرف میزد که انگار هیچ چیز این دنیا رو نمیخواست جز یه چیز خاص. به جلال گفت که میخواد کوزه هایی بسازه که درش قفل داشته باشه، قفلی که قابل باز شدن نباشه. جلال که چیزی عجیب تر از این براش نبود قبول کرد. این شد که یه روز شب وقتی جلال میرفت کنار رودخونه خاک رس جمع کنه، یه چیزی دید که زندگیشو برای همیشه تغییر داد. اون شب وقتی رسید کنار رودخونه، برای اولین بار چشمش به طلایی افتاد که توی آب در حال جابجا شدن بود. با حس اینجا رو تعریف کرد. گفت حس کردم واقعی نیست، ولی وقتی رفتم داخل آب دیدم طلاها واقعی بودن. زمین زیر پاش پر از طلا بود. جلال یه لحظه مکث کرد، دست به موهاش کشید و گفت نه، این که نمیشه. این طلاها از کجا آمدن؟ این سوالاش ذهنشو درگیر میکرد. از همون لحظه که چشمش به طلا خورد، یه فکری به ذهنش رسید که شاید این طلاها مال خودش باشه یا یه فکر خطرناک. ولی اون لحظه زندگی جلال دیگه مثل قبل نبود. هم یه فرد عجیب اومده بود بهش پیشنهاد چند تا کوزه‌ای که قفل بشن داده بود. حالا هم همون شبی که اون پیشنهاد رو قبول کرد طلا پیدا کرد. جلال با دقت نگاه کرد.
طلاهایی که توی دل آب حرکت میکردن درخشش خاصی داشتن. میدونست که هیچ کجای دنیا معمولی نیست همچین چیزی. انگار یه چیزی بهش میگفت باید دست به کار بشه. سری پس زانو زد و شروع کرد به جمع کردن طلاهای کف رودخونه. طلاها هم زیاد بزرگ نبودن، ریز بودن و پراکنده شده بودن، بین گل و سنگا گیر کرده بودن، ولی می درخشیدن. حتی یه لحظه هم به خودش نگفت که این یه تصادف باشه، شایدم یه اشتباه. دلش به شدت میخواست باور کنه که اینا طلاست و در دستشه. شاید این یه طمع باشه، یه اشتباه، یه طمع. شاید تو خودت طمعی جلال چیزی که باد بیاره بادم میبرش. یه لحظه که دستشو توی آب فرو برد تا طلاها رو توی مشتش بگیره، حس کرد یه چی عمیق‌تر از طلا توی دلش جرقه زده. به خودش گفت آیا این همون چیزی نیست که همیشه دنبالش بودم؟ ولی بعد از چند لحظه خودشو دوباره جمع کرد و نگاهشو به رودخونه دوخت. باید تصمیم میگرفت آیا این طلای جدیدو نگه داره یا خودشو به یک زندگی دیگه برسونه، یا باید همون مسیر کوزه‌گریشو ادامه بده. طلاهای جمع شده رو داخل مشتش گذاشت و با خودش گفت آیا این طلا مال من میشه؟ انگار هر لحظه از دستش میافتاد، یا احساس میکرد که این طلا مال خودش نیست. عذاب وجدان گرفته بود دیگه. باید مراقب باشه. این طلای گرانبها ممکن بود چیزی بیشتر از اون بخواد که به دستش بیاره، یا شایدم خطرناک باشه. فکر کرد باید به مردم روستا بگه که این رودخونه خطرناکه. طلایی که اونجا هست ممکنه چیزی باشه که نباید به دست هر کسی بیفته. پس تصمیم گرفت حرفی بزنه که مردمو از رفتن به رودخونه باز نگه داره. یعنی این که گولشون بزنه. آره، جلال و طمع برداشته بود. مردم روستا اگه میخواستن لباسی بشورن، ظرفی بشورن، می اومدن از این رودخونه آب برمی داشتن و اگه طلاها رو میدیدن اونا هم دلشون عین دل جلال باز میشد و طلا میخواست. ولی خب جلال میخواست گولشون بزنه تا طلاها رو مال خودش کنه. صبح روز بعد وقتی جلال به جمع مردم روستا رسید، دلش نای حرف زدن نداشت. وقتی همگی دورش جمع شدن گفت مردم، این رودخونه دیگه جای مناسبی برای رفتن نیست. انگاری با آب زهر قاطی کردن. هر کی از این آب بخوره یا استفاده کنه احتمالاً میمیره. پس بهتره کسی به اون طرف نره. مردم روستا با تعجب به هم نگاه کردن. یکی گفت چطور؟ یعنی چی؟ این رودخونه همیشه اینطوری نبوده. جلال که خودش نمیدونست چه دروغ دیگه‌ای بگه، یک کبوتر که همیشه دم خونه اون بود و از پنجره می اومد و آب و نون بهش میداد کشته بودش. آورد تو دستش گذاشت و به مردم نشون داد. گفت نگاه کنین مردم، من از این آب دیشب به این کبوتر بیگناه دادم، مرد. اگه شما میخواین همچین اتفاقی براتون نیفته اون سمت نرید. ولی این حرفا نتونست کسی رو متقاعد کنه. مردم روستا هنوز به رودخونه میرفتن و برای جمع‌آوری آب میرفتن. جلال دلش میخواست هرچه سریعتر از اونجا دور بشه، ولی جلال یه تصمیم دیگه گرفت. خواست بره سمت رودخونه. یه فکر دیگه داشت، یه فرصت دیگه که باید استفاده میکرد. این بار باید بیخبر از همه خاک رزها رو کنار طلاها برداره و اونا رو برای خودش جمع کنه. یه شب دیگه با دلی پر از هیجان به سمت رودخونه حرکت کرد. وقتی به کنار آب رسید تصمیم گرفت که تمام خاکی که به طلا رسیده بود و برای خودش برداره. چون خیلی طلاها ریز بودن مجبور بود با خاک جمعشون کنه. جلال تعریف میکرد که زانو زده بود تو آب و داشت طلاها رو جمع میکرد. یهو صدای راه رفتن از پشت سرش شنید. یهو برگشت شدید یه مرد مرموز با یه لبخند گفت من میتونم کمکت کنم تا طلاها رو جمع کنی. من میتونم کمکت کنم. میخوای؟ جلالم که به شدت از این دیدار متعجب شده بود شروع کرد به لرزیدن. گفت تو کی هستی؟ چی کار به کار من داری؟ اصلا اینا طلا نیستن. مرد با یه لبخند گفت من میتونم کمک کنم.
میتونم این طلای رودخونه رو به تو بدم، اما باید یه کاری برای من انجام بدی. قول بده که هیچ کس جز تو از این طلاها خبر نداشته باشه. میخوای کمک کنم یا نه؟ این پرسشی بود که جلال رو درگیر کرد، ولی من نمیدونم باید به این مرد اعتماد میکرد یا اینکه واقعا یه دام بود. تصمیم سختی بود، ولی توی دلش یه چیزی بود که این مرد دروغ نمیگه. جلال که هنوز در حال حذف کردن حرفای اون مرد بود، چشماش از ترس به زمین دوخته شده بود. هنوز توی دلش دو دلی وجود داشت، اما این یه فرصت منحصر به فرده. ولی اون مرد آروم به جلال گفت شاید فکر کنی من قصد فریب دارم، اما اگه بخوای میتونم هرچی از طلا خواستی برات بیارم. فقط باید یه قول بدی. قول میدی که به هیچ کس نگی؟ جوابمو بده. هیچ کس نباید از اینجا با خبر بشه. جلالم گفت باشه قول میدم، هیچ کسی نباید بفهمه. اون مرد یه لبخند زد، بیشتر شبیه ابتکار مرموز بود. انگار تمام رازهای عالم تو اون لبخندش پنهان بود و گفت بسیار خوب، پس از این به بعد طلاهایی که بخوای همیشه جلوی چشمات خواهند بود، اما همیشه باید یه چیزی رو به یاد داشته باشی. طلاها برای کسی که لیاقت داشته باشه، نه برای هر کسی. جلال در حالی که کلمات مرد رو در دلش مرور میکرد به آرامی پرسید خب حالا چطور باید این طلاها رو پیدا کنم؟ مرد با یه صدای آروم گفت باید به رودخونه برگردی. اونجا یه جایی هست که طلا از دل زمین بیرون میاد. در واقع این طلاهایی که دیدی همشون از یه منبع باستانی میان. نه فقط اینجا، بلکه سراسر این کوه پراکندن. اگه درست دنبال کنی میتونی بیشتر از اینا پیدا کنی. جلالم با دلشوره پرسید چطور میتونم بیشتر از اینا پیدا کنم؟ مرد در حالی که به درختای خوش شده اطراف نگاه میکرد، انگار یه چیزی توی ذهنش بود که به جلال منتقل میشد. گفت چند قدم از اینجا دورتر میری، به یه سنگ بزرگ میرسی. اون سنگو که شکستی وارد غاری میشی که طلا درونش به طور مخفیانه ذخیره شده، اما باید مراقب باشی. اونجا موجوداتی هستن که طلا رو ازت میگیرن، باید از اونا رد بشی. بعد از گفتن این حرفا اون مرد ناپدید شد و جلال به شدت گیج بود. نمیدونست این مرد کی بود، از کجا اومد، چرا این لحظه سر راه اون قرار گرفت. اما یه چیزی تو دلش میگفت که باید به سمت رودخونه بره و اون سنگ بزرگو پیدا کنه. صبح روز بعد جلال بیوقفه به کنار رودخونه رفت. خورشیدم هنوز بالا نیامده بود، اما تو دل کار رفته بود و از هیچ چیزی هم نمیترسید. با قدمای محکم از کنار رودخونه رد شد. بعد از مدتی به یه مکانی رسید که آبی بسیار زلال و تمیز در اونجا جاری بود. به نظر می رسید این مکان همون جایی باشه که اون مرد گفته. جلال با دقت نگاه کرد. کنار سنگا، کنار رودخونه، یه سنگ بزرگ دید که واقعاً عجیب بود. جلال به سرعت به سمت سنگ حرکت کرد و وقتی رسید اونجا شروع به شکستن اون سنگا کرد. اما این کار به این راحتی هم نبود. سنگا محکم بود و جلال باید برای شکستن اونا خیلی تلاش میکرد. بعد از چند ضربه با چکش سنگی که همراهش داشت، سرانجام سنگ یه ترک برداشت و با صدای بلند شکست. درست زیر سنگ دهنه کوچیکی پیدا شد که به نظر می رسید راهی به دنیای زیرزمین باشه. جلال واقعا نمیدونست چی کار کنه، ولی نمیتونست از این لحظه منصرف بشه. وارد دهنه سنگی شد و به داخل غار رفت. در درون غار هوا سرد، تاریک. جلالم که نترس، چشماش کم کم به تاریکی عادت کرد. وقتی چشماش به اطرافش افتاد چیزی دید که اونو به شدت به هم زد. درون غار گنجینه‌ای از طلا قرار داشت. طلاهایی که در کنار دیوارا درون حفره‌ها گذاشته شده بودند. درخشان‌تر از هر چیزی بودن که جلال تو عمرش دیده بود. جلال به سرعت به سمت طلاها دوید و با دستاش شروع به جمع کردن اونا کرد. اما همون لحظه یه صدا شنید از اعماق غار، از انتهای غار، ولی هیچ چیزی نمیدید، فقط صدا بود. صدا صدا صدا. جلال باستاد و به شدت ترسید. گردنشو به این طرف و اون طرف چرخوند، اما همون لحظه یه موجود، یه شیطان یا یه اجنه از داخل دیوارا بیرون اومد.
جلال تعریف میکرد برام وقتی اون موجود دیدم نمیدونستم چیه، چون تا حالا نه اجنه دیدم نه شیطان، فقط حرفا رو شنیدم، قصه ها رو شنیده بودم، ولی نمیدونستم این موجودات چه شکلی هن. اون یه شیطان بود با شاخهای بلند و چشمای پاره شده. جلال از شدت ترس بدنش هی میلرزید. موجودی که مقابلش واسطاده بود هرگز چیزی شبیه اونو تو زندگیش جلال ندیده بود. موجودی از دل تاریکی به طور معجزه‌آسا بدنش به اندازه یه درخت تنومند پوشیده از پوست سیاه و خشن و دستاش اندازه یه انسان معمولی اما با ناخنای بلند. اون موجود با یه صدای ترسناک گفت چه چیزی رو برداشتی؟ جلالم با ترس گفت من هیچی نمیدونم، به هیچی دست نزدم. ولی اون گفت تو هم مثل بقیه فریب خوردی نه؟ من از زندگی تو خبر دارم، میدونم چقدر سختی کشیدی، چه کاری میکنی، کوزه میسازی برای مردم، برای خودت زحمت میکشی و نون حلال در میاری. ولی خب جلال با ترس نمیدونست چی بگه، فقط گفت من میخواستم زندگیمو تغییر بدم. اون شیطان خندید و گفت انسان‌ها همیشه در پی تغییر هستن. فکر میکنن طلا باعث میشه که خوشبخت بشن، اما هیچ وقت نمیفهمن که طلا برای شما خوشبختی نخواهد آورد. جلال که همچنان ساکت بود داشت توی ذهنش اتفاقاتی که از روز اول افتاده بود و مرور میکرد. اون مرد عجیب، قولهاش، رودخونه طلا و حالا این موجود عجیب و شیطانی که در برابرش ایستاده بود و به نظر می رسید یه نقشه پیچیده داره. ولی خب اون موجود شیطانی یه آهی کشید و دستاشو به سمت طلاها برد و یه مشریخ جلوی جلال. بعد با یه صدای سنگین گفت خب اینا رو برداشتی، اما تو که نمیدونی چقدر سنگینن، چه قیمتی دارن، از کجا اومدن. این طلاها هر کدوم یه داستانی داره، هر کدومشون یادآور یک نفر هست که به خاطر همین طلاها جونشو از دست داده. جلال، من همون کسیم که از تو درخواست کوزه های قفلدار خواسته بود. مقدار طلاها به قدری زیاده که من نمیتونم ازشون نگهداری کنم، برای همین خواستم از تو کوزه بگیرم و طلاها رو در داخل اون کوزه ها قرار بدم. تو باید طلاهایی که برداشتی رو پس بدی، چون اونا به من تعلق داره. اونا از زمانهای گذشته به اینجا منتقل شدن و حالا تو نمیتونی ازشون استفاده کنی. جلال به شدت به لرزش دستاش نگاه میکرد و واقعا نمیدونست چی کار کنه. اگه میخوای از اینجا بری طلاها رو به من بده، وگرنه همیشه اینجا زندونی میمونی. جلال با ترس گفت خودت میدونی ای موجود، اون طلاهایی که مال تو هست داخل اون کوزه کنار وسایل سفالگریمه. اون اجنه یهو خندید و گفت باشه ای مرد، من اون طلاها رو به تو میبخشم، ولی باید برام کوزه درست کنی تا تمام طلاهامو قرار بدم و اونجا پنهون کنم. داخل کوزه هات پنهان میکنم و کوزه ها رو یه جای دیگه پنهان میکنم. اگر به من کمک میکنی که اون مقدار طلایی که برداشتی نوش جانتو برای خودت. ولی خب جلال قبول کرد، ولی بهش گفت خاکروس از کجا بیارم؟ وسایل سفالگریم داخل خونمه. اون موجودم با یه اشاره دست تمام وسایل و تمام موادی که نیاز بوده برای سفالگری و ساخت کوزه رو جلوش ظاهر کرد. جلالم به گفته خودش نزدیک 5000 تا کوزه براش درست کرد. میگفت اون شیطان تمام کوزه ها رو داخل یک نقطه از این جهان پنهان کرد و حتی جلال یک کدوم از اون طلاها رو ندید به جز همون طلاهایی که از رودخونه برداشته بود، چون اون شیطان یا اون اجنه یا اون موجود بهش گفته بود این طلاها دست هیچ کسی نباید بهشون برسه، چون مال این جهان نیستن. واقعا منم بعد از اینکه داستان جلال رو شنیدم شک کردم. طلا، مس، زغال سنگ، همه این عناصری که توی زمین هستن واقعا مال این دنیان یا مال جهانی دیگه ای هستن، چون قبل از ما بوده و بعد از ما هم خواهد بود. 2 سال بعد جلال دوباره به غار رفت، ولی این بار همه چیز تغییر کرده بود. دیگه هیچ نشونه ای از اون موجود و طلاها نبود. غار خراب شده بود و از طلاها هیچ خبری نبود. اما جلال هنوز یه سوال تو ذهنش بود که همش به من میگفت هی بیشتر از اینا لیاقتم بود. ولی ازش میپرسیدم چرا اصلا همون طلاها رو برداشتی؟
ولی فقط جواب میداد که لیاقتم بوده، من لایق طلاهای بیشتری بودم. ولی خب این دنیا چه ارزشی داره که بخوای معامله کنی با شیاطین و جنه؟ واقعا به قیمت جونت. جلال 3 سال قبل از مرگش یه بیماری گرفت که 1% از مردم جهان اونو دارن و جلال از اون 1% بود. شاید اگه این معامله رو نمی کرد، شاید این راهو نمی رفت، جزو اون 1% از انسانها نبود. داستان امشبمونم تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال ما رو سابسکرایب و نظر خودتون رو هم درباره این داستان‌ها و ویدیوها برامون کامنت کنید و اگه دوست داشتین در نظرسنجی‌هایی که شبا قرار میدیم داخل کانال شرکت کنید. ممنونم از شما که تا اینجای داستان با ما همراه بودید. خدا یار و نگهدارتون.